اینو بخور. آی خدا. به کانال امیرعلیتون خیلی خیلی خوش اومدید. بدون فوتی وقت بریم سراغ یه سری از سمای اینستاگرام خفن خنده‌دار که با هم دیگه ببینیم و لذت بریم. لایک و سابسکرایب و زنگوله یادتون نره. اگر دوست داشتید، اگر هم دوست نشید، فدای تارموتون. بریم چه خبره. بریم سراغ اولین ویدیو. بفرست برای علی. چیه؟ علی چرا دولت انقدر کوچیکه؟ خروس شدی آبتم میاد تو دیگه. میکروسکوپ هم نیست و دولت فقط میتونی جخ بزنی با دول کوچیکه. علی کجایی؟ علیه که علیه کیه؟ علی. وای خدا چقدر عجیب، همه چی به هم دیگه میخون تو این موزیک. علی داداشم کجای علی جان؟ بریم بچه سراغ ویدیو بعدی. مردم گربه دارن، ما هم گربه داریم. خوجی برگام نگاه کن سر پا داره میشاشه. حاجی این الکیه، نه تکون خورد آخر ویدیو ولی چی بگم، سرپا دارم. فکر کنم صاحبه زیادی جلوی سرپا ششیده، اینم یاد گرفته. داداش نکن، بچه مردم یاد میگیره. بریم سراغ ویدیوی بعدی. چرا نمیره بعدی؟ کجاشو بریم ببینیم. دماغ تو بخورم. دماغشو بخور دیگه کجا تو بخورم؟ بیا اینو بخور. آی خدا. بچه های دهه 90 مون گودزیلا رو رد کردن دیگه. اژدر و اژدها و گودزیلا و همه اینا رو با هم دیگه دارن دهه 90 مون. وای فکر کنم مثلا بچه های این دهه 90 ها بچه های دوران دهه 70 بعد البته الان دهه 80 ها فکر کنم بچه دارن. بلش کن، دهه 80 نیستن. بچه های دهه 90 میشه بچه های دهه 80. آره دیگه، یارو 80 باشه تا 4 تا 20. آره دیگه، برای همینه انقدر شیطون و سرزنده و روال. و بریم ویدیو بعدی. بچه ها میگن با همین فرمون ما پیش بریم، سال بعد فرمون تو کونمونه. همین فرمون 404. امیدوارم که البته براتون خیلی خفن باشه، خیلی همه چی بزرگ و خوب و سلامتی و پول و همه اینا براتون باشه، ولی امیدوارم که فرمونه اون چیزی که این بنده خدا گفت نمیدونم دیگه. آره بریم بعدی. موقعیت. من منتظرم اذان بگن تا با خانواده افطار کنم، در حالی که اصلا روزه نیستم. آقا اوکی ولی چرا واقعا ماهایی که روزه نمیگیریم باید برای چی سر افطار منتظر بمونیم؟ البته خب داریم احترام میذاریم به بزرگترها که روزن، ولی خب قبلش بخور که دیگه نشین سر افطار دیگه. والا به خدا چه کاریه. آخر گلم شما پسر وفاداری کم نشد، شما دنبال پولدار وفاداری، اونم ریدن براتون. اصلا خود سم اینستاگرام این طوله. امیدوارم که بهتره کونه خفن، اصلا خفن‌تره. خیلی خدا وکیلی استعداد و نمیدونم همه چی رو با هم دیگه جمع کرده دور خودش. خیلی بچه خفنیه. بریم برای بعدی. وضعیت روحیت چطوره؟ به خدا همین که تا همین زای زندگی بدون تریاک اومدم خوب اومدم. داداش ما الان بدون تریاک اومدیم، ولی به قول یه بنده خدایی که دوستم که این داداشمه، عرفان، از 40-50 به بعد ما میخوایم بریم تو کارش. یعنی الان حساب کنم 22 سال دیگه بشه 50 سالم، اصلا نمیتونم برای 22 سال دیگه برنامه‌ریزی کنم. اصلا یه همچین چیزی امکان نداره. میدونی 22 سال دیگه کجا معلوم، شاید اصلا شیشه‌ای شدیم، تریاکی نشدیم. والا آخرین سلامتی قبل از ضربه مغزی. سلامتی سیگار. وای بابات. ولی همیشه
کاری ندارم اصلا. همیشه دوست داشتم با بابام این کار انجام بدم. شاید خیلی چیز حالا بدی باشه ها، ولی همیشه دلم میخواسته بشینم بغل بابا بیا اینو بگی با هم دیگه بزنیم. فقط میدونم اگه این کارو بکنم دیگه امیرعلی تون دیگه نیست، رفته توت. های خدا من فکر کنم واقعا دیگه رد دادم، اصلا پرام ریخ. امیرعلی تون رفت. وقتی مستی میری حموم. بابا آجی ما اینجوری ما اطلاع نمیدیم دوش داره گریه میکنه، ما دوشو بغل میکنیم با هم گریه میکنیم. الهی بگردم الهی دیگه هیچی برام مهم نیست. دیگه هیچی برام مهم نیست. چشمم زیر دوش میبندم، سرم هم دیر میشورم، اصلا میخوام جای منو بخوره. وای خدا، این کلن واسه یه دوره سنیه. یعنی من از 20 سال به بعد دیگه همچین ترسی تو همون نداشتم، ولی از قبل 20 سالگی مخصوصا تو دوران کودکی، بعد 7 سال 8 سال 10 سال که خودمون تنها میرفتیم هموم، وای چقدر انرژی دارم، میرفتیم هموم، همچین ترسی رو همیشه داشتم که وای الان یکی میاد تو هموم، وای یکی الان تو همومه. مخصوصا اگه طبقه مثلا چندم بودی، آسانسور نداشتی، نصف شب می‌خواستی مثلا ساعت 9 شب می‌خواستی آشغال بزنی در خونه، وای حاجی من این پله‌ها رو مثل سگ میدویدم پایین، چون حس می‌کردم یکی پشت سرم داره میاد. حالا نمیدونم واقعی بود یا نبود، ولی خب توهم دیگه. شانس من به روایت تصویر. من وسیله برای باشگاه خریدم، فردا میخوام برم باشگاه. این دخترم نمیدونه من چقدر خوشی بود، جذابم، ایرانی نیست. وای حاجی خیلی آدم تو لوله شنا کنه اینجوری ضایع نشه، خیلی بد بود، وای خیلی بد. فکر کن توقع نری یه کشور دیگه اصلا آسانسور، اصلا چه میدونی که این آدمی که اینجا وایساده ایرانیه، بهش صحبت میکنه بعد راجع به همون هم صحبت میکنه، بعد همون یه حرف میزنه ایرانی هم حرف میزنه، وای خیلی بده. سولو شده چیکار کنم؟ داداش یه مدل خفن مثل کله خودت بزن. راکت پوشه داداش. پاشو کس. کچلش کرد. پاشو کس. تا تو باشی دیگه آرایشگر تو مسخره نکنی داداشم. آره اینه دیگه. حالا نمیدونم دیگه میخوای چیکار کنی، ولی کچل شدی و تاز شدی و رفت، ولی اشکال نره، فکر میکنم پول داری، به خود نگیر داداش. فقط یکم هزینه‌مون رفته بالا. اوه شده دیر بابا. چقدر ماها برای تولید محتوا خوبیم حاجی. من نمیدونم چرا از دست خارجی ها داریم کپی میکنیم یا مثلا ویدیوهای اونا رو میبینیم و سناریو میچی. خب بابا خود ما مغز ما خیلی خفن و کوله. البته خودم یا مغزم حالا انقدر اصلا انقدر درگیری داریم که اصلا ذهنمون باز نیست، ولی اینا خیلی خفنه. خدایی ذهن باز خلاق ایرانی. میفهمم چی میگی ها، ولی متوجه نمیشم. اون موقعی که باید میبودی نبودی، حالا که نباید میبودی موقعی که نبودی باید میبودی، اون موقعی که میبودی وای آجی ارور دادم. از اون کثیف داری میپرسی چه کاری کثیفه یا تمیزه؟ اون خوش تایی کثافته. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب و زنگوله و فالوی پیج اینستاگرام اینا فراموش نشه. پست قبلی ویدیو قبلی هم براتون میذارم اینجا، ببینید لذت ببرید. ماچ به همتون، خیلی دوستتون دارم.